درود و صد درود دوستان چمزادپوری خودمون. من بی‌نوی هستم. اومدیم این قسمت آموزش 16 تا ترفند مخفی در استریم را بهتون به کسی بهتون نگفته و نخواهد گفت. و در کل دیگه ما رو باید لایک کنی، سابسکرایب کنی، داستانا ما رو شیر کنی دوستان و بگو ما 16 تا استریم مخفی میدونیم. آره خب بریم برای این آموزش. خب یه آپشن مخفی میخوام بهتون بگم. آپشن که نیست ولی مخفیه. آقا یه چیزی میخوام بگم، یه سرچ میزنید داخل اینجا، خب داخل گیم و داستان نمیاره و شما میتونید به صورت رایگان با یه ترفندی که من بلدم اون بازی رو خودتون اد کنید. خب و یه سری بازی دیگه هستن که به این شکل اد میشن. اگر داخل استیم لایبرریتون نبود یا مثلا داخل استور نبود و جزء بازی استیم بود، شما میتونید با این ترفندا اونا رو پیدا کنید و رایگان به خودتون ادش کنید، یعنی به لایبرریتون ادش کنید. خب برای این کار کافیه که به سمت خداوند بریم، نه این سمت هلپ و بعد این سمت استیم ساپورت منتظر میمونیم بیاره دور اینو میزنیم گزینه رو اینجا سرچ میکنیم چی مثلا یکی از نمونه بازی ها، مثلا آقا هایش بیت اکثرشون رو میاره ولی فعلا جز این نیست. بعد بزنیم بی این آوردش اینه، میزنید اینجا. حالا اگه همینم من مستقیم سرچ کنم، خب این داخل نه استور هستش، هیچ جا نیستش. خب فقط اینطوری میتونید به خودتون ادش کنید. میزنید نات فلان بهمان شده، اینجا رو میزنید. خب دیدید یکم باگ خورد ولی الان آورد. این از این میزنید که اینجا نصب بشه، میاد اینجا شروع میکنه به نصب کردن این داستانا، بازیش میکنید به همین راحتی. حالا بیشتر بازی مخفی که مثلا داخل استیم میبینید دیگه اینطوری میتونید سرچش بزنید. اگه داخل استوری داستان نبود میتونید رایگان اد کنید و بازی کنید. اکثرا بیشتر بازیاش اینطوری ان. حالا مثلا اونایی که رایگانن یا اونایی که مخفی ان میتونید راه پیدا کنید. خب بریم سراغ نکته بعدی. گلوم گرفت آقا که مریضم تو دماغ حرف بزنم و این داستان پیش میاد. نکته بعدی داخل لایبرریه. قبلش بگم من یه آموزش کامل از استیم گذاشتم که کلیت با استیم آشنا بشید. یالا ترفندا و نکته‌ها رو دارم توضیح میدم، حالا شاید دوست داشته باشید شاید دوست نداشته باشید. یکی این که مثلا من دیدید الان من یه گونی گیم دارم، خب شاید دوست گونی نمیدونم، ببین خر تو خره چه کار بکنین مرتب بشه این داستانا. اینو میزنم فیلترینگ داره. خب مثلا نوشته اونایی که آماده پلی هستن بزنی، خب مثلا نشون میده این هست. نمیدم گزینه چی مثلا مسابقه ای هستن نشون میده، دادی مثلا میتونستید نشون میده، نمیدونم اینطوری هستن نشون میده، مثلا تگ میزه و سرشون. این داستانا رو انجام میدی کارا مثلا میتونی مرتب کنی و این نکته هم میاد اینجا نوشته اینا که آماده پلی هستن، این نصبن رو سیستمتون. این از این اونی که تا چند ساعت پیش بازی کردید داکن اینا هن. الان مثلا من این بازیزم دانلود نشون جز اینا آوردش و اینجا قسمت کالکشن مالکشنته. اینجا میزنیم اینو بزنیم برای خود دستی کاراش انجام بده، اینو بزنید کمکی بهتون میکنه، اینو میزنیم. خب میگه داخل کالکشنت میخوای چی باشه چی نباشه، میزنم این باشه، این تو نشونتون میده فلان نشون میکنه، قشنگ آمادهشون میکنه دیگه. حالا مثلا میزنم مولتی پلییر، اینا هم مولتی پلییر رو تیم بیارشون بالا و این داستانا دیگه. خلاص یه کالکشن قشنگ مشنگ درست میکنین نسبت به دلخواهی خودتون. این داستان تو کالکشنتون هستش. خب از این بریم جلوتر. اصلا تو نمیخواد اصلا کالکشن بزنی، مثلا جعفر داری اسم رفیق جعفره، مثلا میزنی آقا مثلا رفیقم میدونم کدوم رفیقم چه گیمایی داره. خب مثلا میزنم سایلنت ولف، مثلا میاد پیدا میکنه گیمای مشترک من و سایلنت ولف اینه. خب مثلا کالکشن درست میکنی، مثلا میزنی اینجا مثلا سایلنت ولف، مثلا دیگه هر موقع میدونی که رفیق چه گیمایی رو با تو داره میتونی باش پلی بدی. واقعا خیلی هم جالبه. مثلا این کارا رو میتونید انجام بدید و با هم دیگه پلی بدید داستانا. خب یه نکته کلا جمع‌آوری کالکشن داستانا بود. بریم سراغ نکته بعدی که باحال نظر خودم شاید شما باحال باشه و داستانا. فعلا من اینو بزنم با کالکشن کار ندارم. بیایید فعلا میام رو سی اس کو. خب آقا یه نکته جالبیه که داره اینجا، شما میتونی بک‌گراند و لوگو بازی کامل عوض کنی. کافی اینجا بزنی، خب مثلا روش راست کلیک بزنی، خب ست کاستوم بک‌گراند. مثلا من بیام چی بذارم چی نذارم، یه پیکچر میکچر دارم اینجا نه ندارم. یه بذارید تستی کنیم. تو دانلودام برم، تو پیکچریا برم، مثلا اینا. خب مثلا من اینو میذارم واسه این همینطوری صد لوگو اصلا میزنم، لوگوش اینطوری میکنم.
این لوگو گذاشتم اینجا. این داستان یه طرفدار جالبی، من شاید خودتون دوست داشته باشید انجام بدید، نداشته باشید داستان دیگه گفتم بهتون بگم. خب همین که میتونید پاکش کنید دیگه، رو نیاز نیست داشته باشید. گفتم فقط بدونید در حد دونستن خوب بود. حتی شما می توانید بروید چیز کنید، چی بهش میگن، هم بزنید اینجا بیاد، حتی این کاورا اینجا رو هم میتونید عوض کنید. اینجا میزنید ست فلان بهمان شده شون، ست فلان بهمان شده میزنی اینجا میذاری، باز میاد جای اینو میگیره. ولی خب نیازی نیست، این مال خودشونه بهتره. خواستم یه سری نکته الکی پلکی بهتون بگم وقتتون رو بگیرم عزیزان من. خب بریم سراغ نکته بعدی. آقا دوبلین آوردم پایین چون زیاد با این و این و کارت این وسط معمولا خالیه. خب چی خواستم بهتون بگم؟ نکته بعدی این بود که اون نبود، این بوده. خب ما مثلا میایم اینجا و روش راست کلیک کنیم. حالا این داخل پارتنر استیم گفتم ولی بازم اینجا میگمش. این تیم فایل جایی که بازی نصب شده رو پیدا کنیم به وسیله این گزینه. خب اینجا میزه. شاید تو یه آدم بزرگسال هستی و یه بچه کم سن و سال داخل خونتون باشه، نیاز باشه یه سری کارا کنید که بچه نبینه و این داستانا، هیدن میزنید. مثلا این بازی رو قایم میکنید، یه کسی نمیبینه. حالا چه بازی این کار میکنید؟ داخل اسم یه سری بازی هستن که ممنوع تصویرن. اینا میتونید مثلا دانلود کنید واسه خودتون بازی کنید، یکم حال و هول کنید این داستانا و فک و فامیل هم نبینن، مثلا داداش و کوچیک داره اون نبینه. چطور حالا بیاریش؟ کاری نداره. برای آوردنشون کافیه داخل قسمت ویو برید و قسمت هیدن گیم رو بزنید، اینجا میاره. حالا شاید بخواید برگردونید دیگه با داداش کوچیکتون پلی بدید، میاد اینجا بخش کجا رفتم، ریموو فلان بهمان میزنید دیگه، برمیگرده تو لایبرری اصلیتون. خب این از این شو آل کالکشن رو میزنیم. خب دیگه یه نکته بعدی، یه نکته خیلی خفنم که اینجا بهتون بگم، شاید نیازتون باشه. کسایی که استیم بازن لول استیمشون بالا خیلی با اینجا برمیان، دید نگاه نکنید، اصلا این صفحه دسکتاپشون کاملا خالیه، همه چیز اینجاست. آقا شاید شما یه گیمی داشته باشید مال استیم نباشه، نمیدونم یه آپشنی داشته باشید مال استیم نباشه، تو اون اینجا اد کنیم. خب یه قسمت گیم میزنیم اینجا، ادشو میزنیم اینجا، که ادش بزنیم میشینوسویی میکنه. آقا مثلا من اینجا اد زدم، درسته؟ مثلا بگم چیو میخوام اینجا بیارم، بذار ببینم یه چیزی باشه، چیز نشه. آقا مثلا مثال میزنم، مثلا آقا اینو من میخوام بیارم اینجا. خب ادش میکنم دیگه، اینو بردارم کلی ببینید. خب میبینی اسمش چی بود؟ اچ داشت اولش، این هند بریک اومده اینجا. گیم استیم نیست ولی زده پلی. حتی میتونید انتخاب کنید کاستومش هم کنید. خیلی خوب. مثلا واسه کسایی که استیم بازار قهاری هستن از این آپشن زیاد استفاده میکنن. حتی گیم های دیگه، ابزارهای دیگه کلا اینجا میارن و کالکشنش میکنن. ای از این من گفتم نکته بالی بهتون بگمش. بریم سراغ نکات بعدی استیم. من فکر کنم تو پارت اولیه استیم گفتم ولی دوباره اینجا هم میگم. آقا نشون دادن FPS داستاناست که میای اینجا و اینجا بذاری شو FPS اینا رو نشون میده. من آنش میکنم چون تازه اینجا عوض کردم این داستانا. میذارم اینجا باشه، کنتراتش هم میذارم بالا باشه، قشنگ ببینمش این داستانا. حالا چپ و راستش خرج خودتون دوست داشتید و اینا. یه گزینه دیگه هم داره به اسکرین شات از خود گیم میگیره فقط. خب و گزینه بالا شما هم دوست داشتید استفاده کنید. دکمه F12 پوششون هم بهت میگه کجاست، وقتی که اسکرین شات میگیره میتونید استفاده کنید. باله کلا من ازش راضیم، با F12 میزنم. خب از این قضیه یه نکته دیگه هم بریم بگم. و حالا شاید بخواید ببینید چه اسکرین شاتایی داستان رو گرفتید، کافی قسمت ویو برید اینجا. خب گرفتید، بعد میایید اسکرین شات هم اینجا است کنم اینا. حالا میگم بروز سری کرده یه چیزاش دقیق رکورد آورده، داستانا آورده. خب بعد جالبی اینجاست این قضیه چی بهش میگن، من اینو 6 سال پیش اسکرین شات گرفتم و هنوز که هنوزه تو استیمم مونده، حالت کلودش سیوش کرد تو اکانتم. این نکته خیلی عالیه. یه سری اتفاقات هست که با دوستاتون عکس مثلا پابجی میون چند سال پیشه، 6 سال پیشه، یادش بخیر 7 سال پیش اولین بازی سرور به زندگی من مسکرید بود. خلاصه صدا کن اینا دارن نشونتون میده. من داداشم هستیم. خلاصه این کارا رو کردیم، اسکرین شات اینا رو گرفتیم، تو حالت کلاد خودش سیو کرده و این خیلی باحال. حالا خاصی از استیم این استفاده حتما بکنید که دیگه مطمئن رو اکانتتون سیو میشه و این داستانا و همیشه داریمش. خودش هم رکورد جدیدن آورده، حالا رکوردش زیاد به دل نیست
باگ ماگ زیاد داره، ولی خب اصلا اون نوازهای رکوردی که داخل آموزش خودمون گذاشتم استفاده کنید که گذاشتم مال OBS، اون بهترین حالت رکورد داره. خب نکته بعدی که میخوام بهتون بگم، آقا شما موقع استریم باز میکنید خب با این سن مستقیم رو چی میشید، یعنی رو میشید واسه بیاره کلا این اول میبینید. خب شاید دوست نداشته اینو ببینید، مثلا حال نمیکنه آقا ببینم، من دوست دارم اول لابیمو ببینم، مثلا لابیمو ببینم. این داستانا کافی که شما وارد این قسمت اینترفیس بشید، این رو بذارید مثلا روی لایبرری یا فرند یا داستانا. خب که مثلا کدوم اول دوست داری ببینی، مثلا میذارم آقا لایبرری. خب حالا بعدی که استیمو من ری استارت کردم و بستم بازو بس کردم، مثلا میتونم این کار رو انجام بدم، ولی خود دیگه حالا شما خودتون میبینید هنوز من این کارو کنم. خب این از این نکته بعدی، مثلا دیگه وقتی که اینو بزنی خب دیگه به جای که از استور به شما نشون بده، مستقیم وقتی که با استیم لانچ میکنین لایبرریتون میتونه نشون میده. دیگه این دوستاری رو هر جور دوست دارید خودتون انجام بدید. خب نکته بعدی که میخوام بهتون بگم که خیلی از مشکلات شما رو واسه گیم ها حل میکنه، اینه که بدونید سیستم چه مشکلی داره، چه سخت افزاری داره. داستانا استیم کمک رو به شما کرده که میتونید مستقیم از روی گزینه هلپ و سیستم اینفورمیشن بزنید. خب تمام اطلاعات ریز درش سیستمتون بهتون میده، خب که بر اساس اون گیماتون رو نصب کنید. یا مثلا خود استیم وقتی میخواد گیم رو نصب کنید میاره گوشه میگه چه سیستمی حداقل مورد نیازشه. خب شما میاد از این قسمت سیستمتون رو میفهمید یک بار برای همیشه، میگه سیستمتون این چیزا رو داره، این ویژگی‌ها رو داره، ویندوزش چیه، اینا رو نشون میده، همه چیزاتون رو هر چی که بگی خب سرعت هارد و رم و همه رو بهتون نشون میده. و بعد شما کافی این گزینه هم کلیک کنید که کلیت رنج سیستمتون بهتون نشون میده دیگه. مثلا میگه انقدر قویه فلان، اینجاش ضعیفه، اونجاش نیاز به آپگرید دارید و این داستانا بهتون نشون میده. منتظرین بیاره لحظه. خب الان آورد نکنید قشنگ آمار سیستمتون رو بهتون میده. خب همه چیزا مثلا الان نوشته مثلا داخل این موارد والا من سیستم من علاوه چیزا مثلا مثبت خوبه، داره آمار خوبی نشون میده. خب مثلا کن اینجا این مثلا گفته آقا من اینقدر مثلا ضعیف داره عمل میکنه، مثلا اینو نگاه کن گفت داخل رزولوشن فلان و امان اینقدره، داخل این اینقدره. حالا بمونید کنم بهتون نشون میده. خب میتونید بفهمید قضیه از چه قراره دیگه. آمار سیستمتون به کلی به دست میاد که واسه گیموی داستانا بدین چیکار کنین، چه چیزی رو آپگرید بدید و این داستانا. بریم سراغ نکته بعدی. خب حالا بریم سراغ این که بعضی موقع دیدید یه سری عکس از بازی ها هستن که خیلی جذابن با کیفیتن، این داستانا دوست دارید شما هم داشته باشیدشون. مثلا اسکرین شات میگی اسکرین شات کثیف در میاد یا کم کیفیت در میاد داستانا. حالا یه نکته هست که من موقع خیلی دنبالش میگشتم خدا وکیلی، ولی الان گیرش آوردم. خب حالا بدم من یه گیمی انتخاب کنم، نمیدونم حالا تو بتلفیلد هستن نیست، اینجاست فکر کنم، حالا نمیدونم وایس آورد. خب مثلا نمیبینی مثلا اینو مثلا میزنی روش. خب بچه‌ها من الان مشکل خوردم، مشکلم اینه اینترنت هم ضعیفه. نگاه مثلا من اینم میزنم نگاش میکنم یا مثلا میزنم اینجا. خب نگاه این قسمت که میام میذارم که باز بشه نمیاد. خب ولی واسه شما که اینترنتتون خوبه سرعت لودتون بالاه، اگه باز شد خب کافیه وقتی که باز میشه خب یه صفحه بزرگ نشونش میده این عکس رو. خب معمولا این عکس رو این کارت خب بزرگ قشنگ نشونش میده. روش این تیر راست کلیک بزنید یه گزینه داره به اسم سیو. خب یعنی اون عکس رو میاد سیو میکنه و دیگه میتونید داخل بک‌گراند یا هر جا که دوست دارید رو پروفایلتون همونجا استفاده کنید. یه نکته دیگه که بهتون بگم شاید خیلی حال نکنن که استیموش انقدر بزرگی داستان باشه، این قسمت یه اسمال مود داره میزنی. خب حالا چیز شد اینطوری میشه نکن استیم قشنگ میاره بالا. خب میاره اینجا دیگه دم دسته، حالا چیزی که خودتون بخواید میدونی. خب حالا بخواید مثلا بزرگترش کنید داستانا دو برش کردین هم اونجا بزنید لارج مود برمیگرده به این شکل. پس این هم یه نکته بود، شاید طرف مثلا مانیتور دوم داشته باشه نخواد کلی سفر بگیره اسممون داشته میندازه اینجا دیگه از این من کنترل میکنه این قضیه. نکته بعدی که شاید خیلی مورد نیازتون باشه، آقا شما با یه فردی داخل یه بازی پلی دادی خب بعد یاد رفته بهش اد فریم بدی، یا الان مثلا یاد اومده بازیش خوبه میخوای مثلا باش پلی بدی داستانا، کافی این قسمت بری خب بزنی رو پلیرز. تمام کسانی که باشون پلی دادی تو هر بازی هم تیمی شما بودن و داخل اسکواد شما بودن بهتون نشون میده. حالا من تو این چند وقت پیش فقط سی اس زدم. خب حالا داره سی اس رو فقط نشون میده و اگه بازی‌های دیگه بوده من با هم تیمیام بازی دادم، مثلا اسکام و این داستانا بوده با هم تیمی خودم پلی دادم. خب بهتون نشون میده مثلا دوست مثلا یه روز مثلا با یه فرد بازی کردم بهش اد فریم بدم این داستان دوش بازی کنم. اینا نکته جالبی بود. داخل بقیه بازی‌ها بوده اینجا سیو میکنه. حالا
غم از دست دادن پلیر رو دیگه ندارید. این از این نکته بعدی. یه نکته دیگه هم بهتون بگم که خیلی هم باز مورد استفاده قرار میگیره. بعضی دوستان انقدر داخل سرورهای خاصی پلی بدن بازی رو رسما نزن آنلاین بزنن این داستانا، یا خودتون یه سرور خاص پیدا دادید یعنی استارت زدید و میخواید بقیه آموزش بدید تو وارد اون سرور بشن، این کار میتونید راحت داخل قسمت ویو برید، این قسمت گیم سرور روی داستانا رو بزنید، اینجا گیم مورد نظرتون رو انتخاب کنید. نگاه کنید خیلی گیم ها هستن که سرور دارن اصلا. خب مثلا یه فردی مثل من سرور واسش زده آماده کرده میتونید داخلش پلی بدن. خب مثلا من سی اس رو بزنم، خب که همه باتون آشنایی دارید داستان رو سرچ بزنم. نگاه کن ایرانی‌ها رو میاره، همه رو میاره، هر چیزی که بگی میاره. خب و میتونید را باشون پلی بدید و اسم سرور رو بزنید داستانا و راحت پلی بدید. این نکته جالبی بود میگم. حالا دوستای فیوریتش کنید، آخرین سرور که پیدا نشون میده، لن باشه، هر چیزی که باشه اینجا نشون میده. مثلا اصلا شما کار نداشته باش با برادری خونه هستی فلان هستی، کلا 4-5 تا سیستم هست تو این خونه، لن دارید به یه مودم وصل لن رو بزنید یه سرور خودتون درست میکنید و پلی میدید به همین راحتی. خب نکته بعدی که خواستم بهتون بگم، بعضی جا هست خب استیم یه باگا عجیب غریبی میخوره، نمیدونم یه سری گیما باگا عجیب غریبی میخورن، لانچ نمیشن به هر دلیلی. خب و شما یه سرچ میزنید داخل مثلا یوتیوب یا گوگل، خب می طرف داره از کنسول استیم استفاده میکنه واسه رفع این باگ. خب شما توی کنسول استیم رو فعال کنید. خب کافیه که شما وارد بخش اینجا بشید، ویندوز بشید، کلمه چیزو اصلا نمیخواد، حالا ویندوز آرم بزنید میاره، حالا کلمه ران هم سرچ کنید چه بهتر. خب این قسمت میشید و اینجا کافیه سرچ بزنید. خب استیم که مثلا اون واسه استیم میخوام ادش کنیم در واقع این قضیه رو. خب دو تا اینطوری میزه، هر چیزی که من نوشتم شما هم بنویس. خب یه اوپن میزنید و بعدش میاد میزنید دوباره اینجا اسم همون کنسول می‌نویسید کن اس او ال ای. خب اینجا که بزنید اوکی که بزنید اینجا میاره واسهتون در کنسول، اینجا اد میشه. اینجا خیلی تنظیمات پیشرفته داره که مثلا اینکه دستی وارد این میشید که باگ و چیزا اینا رو رفع کنید. اینو حتما اد کنید داشته باشید که احیانا اگر یه مشکلی در آینده واسه گیمتون پیش اومد، واسه استیمتون پیش اومد، با این روش اگر سرچ تو اینترنت بزنید معمولا رفع میشه. چون ایرانی‌ها خیلی کم میان سر این قضیه ما رو بدن، ولی خارجی‌ها خوره این قضیه هستن و کافیه سرچ بزنید داستان مشکلتون رو حل میکنید با این قضیه کنسول. گفتم اینو اد داشته باشید بعدن شاید نیازتون شد. خب از این قضیه بریم سراغ نکته بعدی و در نهایت این کلیت این داستانه بود که شما گفتم. آقا حتما روی اون ویدیو اصلی که گذاشتم از استیم نزدیک 40 دقیقه هم هست، حتما رو اون یه مانور بدید، یعنی برید ببینیدش. یه سری نکات داخل اون گفتم که کلیت بوده، پای اساس استیم بوده و یه سری نکاتی که الان شنیدید روی داستانا بهتون گفتم که جا داشت که بهتون بگم، یعنی این بود که با استیم بیشتر آشنا بشید. کسی که پی سی داره و استیم باز هست حتما با این نکات بدونه و دیگه این داستانا حتما به غیر دوستاتون هم بگید، این ویدیو رو هم واسه دوستاتون هم بفرستید دیگه. خلاصه یه سری یک کامیونیتی ایرانی هستیم که آموزش استیم داره به صورت کامل میذارستون، از نکات ریز تا درشتش واسهتون میذاریم و امیدوارم ما رو حمایت کنید و دمتون گرم. بدرود دوستان عزیز.